بچه اومدیم بندر مقام در ضمن طرز بستن این شال هم بهتون یاد میدم. البته کردا این شال رو اینجوری می‌بندن. اومدیم بندر مقام، خیلی جای قشنگیه، دریاش خیلی خوش رنگ و تمیزه، کشتی اصلا یه حس خیلی خوبی به آدم میده. اگه بخوایم دریای بندر مقام کلا این سمت جنوب رو با بوشهر مقایسه بکنیم خیلی تمیزتره. اصلا وقتی توی دریا رو نگاه میکنه قشنگ ماهی‌ها رو میبینی. ما اومدیم بندر مقام، یه غذای خونگی بهمون یکی از دوستانمون معرفی کرده، بخوریم ببینیم چجوریه. به شما هم اینجا رو معرفی میکنم حتما. کیسا خانمم همراهمونه در ضمن. بچه جزیره مارو هستیم، نزدیک تویوتا. بچه اومدیم جزیره مارو، خیلی خوشگله، واقعا میگن مالدیوه. نه مالدیو نیست ولی خب باحاله. بچه ما استان هرمزگان هستیم. جزیره مارو یا همون شیدور بسیار زیباست. اینجا خالی از سکنه هست، یه جزیره بسیار کوچیکه با دریای مرجانی که به خاطر مرجان‌هایی که توی آب وجود داره آب دریا این رنگی است که الان میرم از نزدیک این تمیزی و زلالی آب رو بهتون نشون میدم. ما خیلی نزدیک به جزیره لاوان هستیم که جزیره لاوان هم بسیار زیباست، ولی اینجا به نظر من خیلی بچه اینجاییه که ما گرفتیم. نگاه کنید چقدر ویوش باحاله. این در خونمونه، بازش که بکنیم روبرون دریاست.